در کتاب دراسات فی الادیان الیهودیه و النصرانیه برای آقای دکتر سعود بن عبدالعزیز الخلفه. خب ایشون در همون چاپ اول کتاب یک جلدیه در صفحه 92 ویژگی های یهودی‌ها رو گفته یهودی‌ها یه اعتقاد به یه خدایی دارن که در زمین راه میره. در سفر خروج فصل 13 آیه 21 ایشون آورده میگه خب این دیدگاه یهودی است که اعتقاد به خدایی دارن که در زمین راه بره. آقایون وهابی هم همین اعتقاد دارن، خدا بایستی بیاد در زمین هروله بکنه. بعد ویژگی بعدیشون بازم در سفر خروج سفر خروج فصل 24 آیه 9 دارن که خداوند تبارک و تعالی در دنیا با چشم سر دیده میشه. همین آقایون مضمون این مطالب آوردن. خب ما نگاه میکنیم میبینیم آقا کتاب‌های وهابی رو نگاه میکنیم میگن آره خدا به عین رأسی حتما با این چشم دیده میشه، اگرم این کار بکنی میشی معطله، میشی کافر. خدا با چشم دیده میشه، دست داره، یه دست خیلی بزرگی داره که یلیق به شأن خدا مثلا دستش باید خیلی بزرگ باشه که مثلا تو نتونی بهش بگی دستش کوچیکه. خدا وقتی رو صندلی نشست خب یه دو سه وجب از این ور دو سه وجب از این ور باید بزنی بیرون، چون خدا از تخت باید بزرگتر باشه. این افکاری که خیلی زیاد داریم ما که قائل به جسمانیت خداوند تبارک و تعالی هستن.